سلام خدمت همه دوستان عزیز. امروز با یک آموزش دیگر در خدمتتون هستیم و در این آموزش قصد داریم نحوه پیدا کردن ورژن دانگل خودمون را یاد بگیریم. هدف ما از این آموزش به خاطر این هست که در بازار ایران مخصوصاً دانگل های فیک زیاد شده با ورژن های تقلبی، برای اینکه بعضی از دستگاه های ما مثل هدفون مثلا دارای ورژن 5 بلوتوث هستند و ما میخوایم یک دانگل ورژن 5 بخریم که با بهترین کیفیت بتوانیم صوت را انتقال بدهیم به هدست خودمون. خب سریع بریم سراغ آموزشمون. برای این کار میتوانیم از 2 روش استفاده کنیم. یکی از این روش ها استفاده از نرم افزار بیتی ورژن هست و با اجرا کردن این نرم افزار به راحتی میتوانیم ورژن دانگل خودمون رو تشخیص بدهیم. ببینید الان من کلیک کردم، خیلی راحت ورژن اصلی دانگل خودمون را فهمیدیم. در قسمت پایین این نرم افزار یک دراپ داون لیست وجود دارد که اگر ما چندین دستگاه بلوتوثی به کامپیوتر خود متصل کرده باشیم میتوانیم آنها را انتخاب کنیم و ورژن آنها را بفهمیم. من لینک دانلود این نرم افزار در قسمت توضیحات این آموزش قرار دادم تا به راحتی آن را دانلود کنید و استفاده کنید و نیازی هم به نصب ندارد، فقط کافی اجراش کنید. خب برای روش دوم باید بر روی آیکون دیس پی سی یک کلیک راست انجام بدهیم و از منوی ظاهر شده قسمت دیوایس منیجر را انتخاب کنیم، یا اینکه اگر این آیکون روی دسکتاپ ما وجود نداشت میتوانیم از قسمت سرچ ویندوز با نوشتن دیوایس منیجر آن را پیدا کنیم و بر رویش کلیک کنیم تا پنجره دیوایس منیجر برای ما ظاهر بشود. خب بذارید من این لیست رو ببندم تا صفحه کمی خالی تر شود و فضای بیشتری داشته باشیم و تمرکزمون رو روی گزینه بلوتوث بگذاریم. ببینید در این قسمت بلوتوث به خاطر اینکه من چندین دستگاه بلوتوثی به کامپیوترم وصل کردم چندین گزینه وجود داره. مثلا من یک دانگل بلوتوثی وصل کردم، گوشیم وصل شده به کامپیوتر و یک هدست تسکو. خب بریم سراغ دانگلمون و پیدا کردن ورژن دانگلمون. ببینید از کجا بفهمیم کدام یکی از این گزینه ها دانگل ماست. ببینید مثلا جنریک بلوتوث رادیو دانگل اصلی ما و بلوتوث دیوایس هم یک گزینه دیگر. ببینید از گزینه بلوتوث دیوایس کلیک راست میکنیم، پراپرتیز و سربرگ ها رو میبینیم و الان نگاه کن خود دانگل رو بازش میکنیم، میبینیم که سربرگ هاش یک سربرگ اضافه تر به نام ادوانسید داره. پس دانگل اصلی ما همینه و ما در این قسمت میتونیم مشخصات دانگل خودمون رو ببینیم و مثلا آدرسش میتونه مک آدرس دانگل ما باشه و قسمت اصلی که برای فهمیدن ورژن دانگلمون در قسمت فریم ورژن قسمت دوم ویژگی LNP9 ما بر اساس این مقدار میتوانیم ورژن دانگل خودمون رو تشخیص بدیم بر اساس این جدولی که مقادیر ستون اول LNP ها مشخص شده و در ستون دوم مقادیر ورژن های بلوتوث مشخص شده
امیدوارم دوستان از این آموزش لذت برده باشید. سابسکرایب فراموش نشه و اگر سوال یا نظری داشتید در قسمت نظرات برای من ارسال کنید. ممنون از همگی.